سلام، اینجا آرت استایله. اگه شما هم جزو اون دسته از افرادی هستین که هم نقاشی با مدادرنگی رو دوست دارین و هم دوست دارین نقاشی چهره رو یاد بگیرین، این ویدیوی آموزشی مخصوص شماست. سلام، امروز میخوام یه چهره نقاشی کنم با مدادرنگی. هاشور میزنم، هاشورام پیوسته به هم، کوتاه، اوریب. هر جا که کم رنگ تره شلتر میزنم، هر جا که پر رنگ تره فشار به قلمم میاره.
اگه از این نقاشی خوشتون اومد حتما اونو لایک کنید تا بهمون انرژی بدین. تو کامنت ها بهمون بگید که نظرتون درباره این نقاشی چی بود و یا دوست دارین که آموزش بعدی چی باشه. این کار شما خیلی به ما کمک میکنه تا هم کانالمون رشد کنه و هم یوتیوب این ویدیو رو به کسایی نشون بده که مثل شما به نقاشی علاقه دارن. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو فشار بدین تا آموزش های بعدی رو از دست ندید. حالا اگه بیشتر دوست دارید یاد بگیرید، همین ویدیویی رو که اینجا براتون گذاشتم رو تماشا کنید که مطمئنم خوشتون میاد. خدا نگهدار.